میتونیم استفاده کنیم بیشتر. بچه ما میذاره یاسین چند سال داره؟ 6 سال داره. بعد با این حال قبول کرد که بره مثلا تو مطب بشینه. ببین من خیلی وقته هم عکس آقای دکتر رو بهش نه هنوز داره این آماده کرده ارتباط خیلی فوق‌العاده گرفت. ما مطبایی که میریم خیلی چالش داریم با یاسین که بیش فعالی هم داره. ولی اصلا کلا من یادم نزدیک 2 سالگی شروع کردم مثلا این مسواک زدن با تصویر، چون یاسین تصویرها خوب تو ذهنش، یعنی ذهن تصویرش فوق‌العاده است. با تصویر اینا رو نشون دادن. آقای دندانپزشک، من شاید بالای 1000 بار تمرین آقای دندانپزشک باشه و یه سری وسایل تو خونه دارم با این مثلا شرطی سازی ذهنی دیگه. ببینید شما میتونید از شرطی سازی ذهنی استفاده کنید. مثلا براتون مثال میزنم. توی دندانپزشکی مثالی که خب دانشمندا رو این کار کردن این بوده که اومدن دیدن که مثلا بعضی افراد این صدای توربین که میاد، مثلا دستگاه تراش دندون که میاد، بعضی خود به خود بدنشون دندونشون شروع به درد میکنه، در صورتی که اون توربین هنوز کاری انجام نداده. درسته؟ اومدن دیدن که این اسمش هست شرطی سازی. به لحاظ چی؟ چون بار اولی که این بچه توربین تو دندون مثلا اون فرد رفته، چون مثلا بی اس حالا به هر روی کامل نبوده یا هر چی دردش گرفته، اون تو ذهنش بار هم مونده. تو ذهنش مونده. درسته؟ بار بعد که میاد تو دندونپزشکی تا مثلا فکر کن تو اتاق انتظار نشسته، اون صدا رو که میشنوه اون درد مغز در واقع میاد باز تولید میکنه و این شرطی سازی در جهت منفی اینجا عمل کرده. پلاستیسیته مغزی یک عنوانیه که استفاده در واقع نشون میده که مغز انسان تا از ابتدای عمر تا لحظه رفتن از این دنیا عصب‌های ما در حال تغییر و تبدیل هستن. قبلا دانشمندا فکر می‌کردن که ما مثلا تا یک سن خاصی قدرت یادگیری داریم و بعد از اون دیگه وارث همه تجربیاتی هستیم که مثلا در دوران کودکی مثلا فروید اعتقاد داشت که تمام مشکلات مثلا روانی محصول اتفاقاتیه که در بچگی افتاده و دیگه کارش هم نمیشه کرد، اون فرد وارث اون اتفاق. ولی علم در نورولوژی نوروساینس امروز به ما میگه که پلاستیسیته مغزی حتی در میانسالی و پیری هم این فرصت هست که ما بتونیم عصب‌های جدید تولید کنه مغزمون. فرآیند رشد عصب و ارتباطات عصبی متوقف نمیشه. پس بنابراین ما میتونیم از تجربیاتمون و عملکردمون در جهت منفی در واقع مغزمون میتونه عصب سازی باشه که کیفیت زندگی ما رو ضعیف کنه. میتونیم هم هوشمندانه در واقع بیایم تجربه‌هایی رو بسازیم که کانکشن ها و ارتباطات عصبی جدید تولید بشه. شما اینجا به این درک رسیدین که میتونید بچه رو تو محیطی قرار بدین که سطح اضطرابش کمتر بشه، کم کم ارتباط با اون بچه رو یاد میگیرید. میتونید مطالعه داشته باشید، مثلا تکنیک‌های ABA هستش یا همین هیپنوتیزم. من اعتقاد دارم که هیپنوتیزم روش بسیار قدرتمندیه که زیاد روش تمرکز نشده. یعنی من به عنوان یک هیپنوتیزور متوجه شدم که تأثیری که ما به عنوان هیپنوتیزور میتونیم بذاریم از خیلی روش‌های دیگه میتونه بیشتر باشه. یکی از اساتید ما میگفتش که هر تکنیکی از مدیتیشن غیره آخرش باید یه لحظه اون هیپنوتیزم اتفاق بیفته تا اون اثر بکنه. معنی هیپنوتیزم تعریفش اینه که اعتماد تمرکز یافته. وقتی که سطح اعتماد بین درمانگر و درمانشونده بالا میره، تو یه نقطه‌ای اون فرد اونقدر اعتماد پیدا میکنه که میگه هر چه حرف اون هر چیزی که گفت درسته. رهاسازی ذهن اتفاق میفته. خب حالا درمانگر اگه یک فردی باشه مثل پدر مادر که خوب بچه رو میخواد، درسته؟ اگه فردی باشه که به شناخت بالایی رسیده باشه، مطالعه داشته باشه، میتونه بهترین درمانگر برای بچه‌ش باشه. برای همینه که این جلسه مهمه، برای اینکه ما این صحبت‌ها رو داشته باشیم. تجربه من از شما یاد بگیرم، شما از من یاد بگیرید. آیا شما خودتون هم توی هیپنوتیزم کار کردین؟ من هیپنوتیزور هستم. من برای بیمارهای عادی من برای اینکه مثلا در اون طرف مقابلم بخواد که این کار انجام بشه توسط شما دیگه، درسته؟ بله. اینو بچه همکاری لازم بکنه باشه. احسن. شما الان یه دریچه رو برای یک مبحث خیلی بزرگی باز کردید اینجا با این سوال. بله، برای همینه که ما اصراری نداریم که آقا اون بچه رو به زور بیارید من دندونشو پر کنم. وقتی مثلا تو فکر برای کشتن یه دندون 4 نفر دست و پا سر بچه رو بگیرن، اون بچه میاد تو فاز رنج. دیگه چه اعتماد؟ میگه اینا میخوام به من صدمه بزنن. این ناخودآگاه ذهن
قدرت فکر کردن نداره، فقط سروایوال یا اصطلاحاً زنده موندن براش مهمه. درسته؟ وقتی که چند نفر آدمو به زور بگیرن چه حسی به آدم دست میده؟ دیگه تنها چیزی که به ذهن آدم نمیرسه که اینا خوبه منو میخوان، اینا میخوان منو اذیت کنن، اینا مثلا آدمای خوبی نیستن. ببین ناخودآگاه ذهن خیلی ساده است، یعنی مثل یه بچه است. حالا اگه میخوایم 50 سال باشیم، میخوایم مثلا 4 سال باشیم، وظیفش در واقع زنده موندنه. یعنی اون پروگرامینگ مغزی در قسمت ناخودآگاه ذهن و اون هاردوری که برای سافتوری که اسمش شما بذارید ناخودآگاه ذهن، حالا به صورت تمثیل گفتم، وظیفش این نیستش که من مثلا آدم موفقی بشم، من آدم معروفی بشم، من ریاضیدان خوبی بشم، من دکتر خوبی بشم. وظیفش اینه که منو زنده نگه داره. متوجه هستین؟ و اون تلقین ذهنی که وقتی فکر کنید بچه رو به زور میاریم، بچه رو به زور پای درس میشونیم، بچه رو این میگه که آقا این میخواد منو اذیت کنه، این میخواد منو حق حیات رو از من بگیره. میدونید این حس خوبی رو بچه نداره، روش آموزشی خوب نیست. بعضا باعث ایجاد واکنش‌های دفاعی میشه، اعتماد رو به سطح زیر صفر میرسونه. ولی برعکس وقتی که ما به بچه احترام میذاریم، به هویت بچه